صلى الله عليه وعلى الحسن يا علي بن موسى رضا يا غريب الغرباء يا معين الضعفاء يا شمس الشمس يا نساء النفوس السلطان توس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلی العظیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان و بزرگواران. انشاءالله هر جا هستید در صحت و سلامت باشید، ایام به کامتون باشه. امروز در روز اول ماه ذوالحجه و در روز سالگرد ازدواج با برکت امیرالمومنین و حضرت زهرا سلام الله علیها، من اومدم در حرم امام رضا. لحظات بعد از نماز هست و حالا هوای حرم رو با هم ببینیم تو این دقایق و این لحظات از داخل صحن قدیر و بریم طرف چایخونه صحن قدیر. حضور زائرانی که تو این ساعت در حرم حاضر هستند و همراه باشید و انشالله بعدش بریم زیارتی رو با هم داشته باشیم. كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمن صابرة على نزول بلغائك ذاكرة لسوابق آلائك مشتاقة إلى فرات اللقاء. خب مراسمی که در حرم در حال برگزاری هست در داخل رواق امام خمینی. من اومدم داخل صحن پیامبر اعظم صلی الله علیه و آله که میبینید این شب و روزها عزیزان زیادی مراسم ازدواج و عقدشون رو در حرم برگزار میکنن. جای تک تک شما عزیزان هم خالی هست در این صحن و سرا. انشاءالله که به زودی زود ظاهر باشید و بیاین تو این حریم زیارت کنید. بریم با هم زیارت روضه منوره رو هم داشته باشیم و حالا هوای حرم رو ببینیم و در خدمتتون هستیم. این فضای سبز رو که این قسمت میبینید تو این ایام دیگه فرصت نشده بود که ویدیو هم بذارم. از قبل عید و مناسبت ایام نوروز و سال جدید کلا اینجا در صحن پیامبر اعظم همیشه گلکاری انجام میدن که سال هم به این شکل چیزی که میبینید و مشاهده میکنید. زائرانی هم که میان اینجا وای میستن و به این فضا و نما عکس میگیرن. صلی الله علیه و الحسن یا علی بن موسی رضا.
خب جاتون خیلی خالیه در حرم امام رضا. گفتم تو صحنه پیامبر اعظم صلی الله هم داخل مسجد جامع گوهرشاد که اینجا هم ممنوع از زائر و زائرانی که از راه‌های دور و نزدیک در این حریم اومدن و حاضر هستند در این ایام دهه اول ماه ذوالحجه و اعمال مناسک حج که در این دهه بهتر بگم نمازی که بین نماز مغرب و عشا توصیه شده که بخونین تا با ثواب حاجیان شریک بشیم. حتما به مفاتیح مراجعه کنید و اگر که تا حالا نخوندین تو این 1-2 شبه میتونید از امشب شروع کنید و بریم در روضه منوره و زیارتی رو با هم داشته باشیم. السلام علیکم آقای حسنی علی بن مسعود. التماس دعا دارم از همه شما عزیزان و خوبان. با زیاره تک تک شما انشالله هستم و دعاگوی همه شما بزرگواران. همیشه من تو ویدیو گفتم و میگم، باز همینجا میگم که برای هم دیگه دعا کنیم انشالله که به حق دعاهایی که برای هم انجام میدیم و خواهیم داشت حوائج هممون برآورده به خیر و عافیت بشه. اللهم صل علی محمد و آل محمد و آل قبول باشه زیارت همه شما عزیزان و بزرگواران. من اومدم در داخل صحنه آزادی و نمای پرچم روی گنبد رو هم ببینیم از این زاویه ایوان طلای صحنه آزادی و زائرانی که در این هوای خیلی خوب و عالی در این حریم ملکوتی حضور دارن. من کفشون بپوشم بریم کنار حوض، حالا هوای اونجا رو هم ببینیم و بعدش انشالله در خدمتتون هستم. بریم طرف صحنه انقلاب.
صلی الله علیه و الحسن علی بن مسلم. در مصر 11 میلیون سکه که اکثریت اهل سنت در حکومت صلی الله علیه و الحسن علی بن مسلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب ماشاءالله تو صحنه انقلاب هم ممنوع از جمعیت زائران هست و زائرانی که روی فرش ها این قسمت نشستن و زائرانی تو این سمت در این قسمت معمولا روبروی گنبد وای میستن و عکس میگیرن مثل عزیزانی که دارید میبینید. و خب حال هوای حرم امام رضا هم امشب در این عید سالگرد ازدواج امیرالمؤمنین و حضرت زهرا سلام الله علیها بسیار بسیار با صفا و معنوی هست. جای همه شما عزیزان خالی و انشاءالله که به یمن این روز عزیز و با برکت همه شما عزیزان هم حاجت روا باشید و زائر این حریم و این صحن سرا. خب خیلی دوست داشتم که ویدیوهای این ایام رو من بتونم بیشتر و کاملتر برای شما عزیزان بذارم، حالا هوای حرم رو در صحن و سرای امام رضا علیه السلام بیشتر با هم ببینیم. ولی خب با توجه به شرایطی که هست و بهتر از من هم اطلاع دارید سعی میکنم که فقط بتونیم با هم این حضور زائران رو ببینیم و هرچند نمیتونیم هر روز زائر بشیم ولی خب سعی میکنم یک روز در میون هم اگر شده ویدیو داشته باشیم و انشالله به لطف امام رضا علیه السلام با عنایت خود حضرت این اوضاع و این شرایط به زودی زود به ختم و با پیروزی کشور عزیزمون به اتمام برسه و حالا روز ملت عزیزمون، مردم عزیزمون هم به سلامت و عافیت بشه. تو همین زاویه دیگه دعای سلامتی امام زمان عجل الله رو با هم زمزمه کنیم و از همه شما عزیزان هم التماس دعا دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کن ولیک الحجة بن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یا علی مدد. شب و روزتون خوش. خدا نگهدارتون.